میگه دامن میهن به دست ناکسان افتاده است، آبروی ما به دست این و آن افتاده است. کاسلیسان اجانب رگ غیرت را برید، گردن غیرت به دست ظالمان افتاده است. مردم به فحشا کشاندند. من یک چند جمله نوشته کردیم میره بخشید. بفرمایید پدرجان، بفرمایید. خیلی با پدر سر خوردیم که برجست کش را تن از جسمت نمایان کرده ای، با بلوز چسب کوتاه خود را اوریان کرده ای. از متاع بی‌حجابی آنچه دادی در بساط، کردی بر عالم عیان و کار دونان کرده ای. در پوهنتون و دفاتر می روی ای نامراد، فیلم های مبتذل بی پرده چالان کرده ای. با چنین استایل ذلت، این لباس کفریت، در خطا و معصیت بی حد که طغیان کرده ای. از حیا و آبرو در تو نمانده ذره، شهر بازار را کثیف به نور ایمان کرده ای.